اخیراً فردی بدنام و بی اعتبار در تلویزیون بدنامتر و بی اعتبارترش آگاهانه مطالبی سراسر دروغ بر علیه من و تلویزیون اندیشه بیان داشته است. قصدم همدهان شدن با این شخص نیست، ولی لازم می‌بینم برای روشن شدن اذهان عمومی مطالبی را با راستی و صداقتی که از من. خب حالا دوستان، این راستی و صداقت رو من نمیدونم شما کدومتون از آقای نادر دورمانی دیدید، یک کسی که سالها پشت تلویزیون اندیشه پول خرج میکنه و میشه گفت پشت شورای مقاومت شازده بوده و اینها، و میشه گفت یه آدم مجهول الهویه‌ای هست. حتی پیامی که میخواد بده در تلویزیون خودش، این خانم رو کامیشن کرده یا استخدام کرده تا پیامو بده، ولی چون توی این پیام، دوستانی که آقای نادر دورمانی رو میشناسید، مخصوصا اونایی که تو کانادا هستن، مخصوصا بهروز عزیز که به من گفته فیلمی که میسازی جدا بذار و این کارو میکنم، با آقای دورمانی بگید توی همین نواری که صحبت میکنی که میگی آقای کاردان آمد گزارش درست کرد از خانم فرح دیبا پهلوی و شما خرجش رو دادید، آقای نادر دورمانی، آقای پرویز کاردان شاهد هستن و ایمیل ها و نوشته هاشون موجوده که ایشون بنده رو استخدام کردن که من دو نفر دیگه فیلمبردار هم استخدام کنم به مبلغ 2600 دلار برای دو روز دو جلسه. یکی جلسه ای که آقای شاهزاده بیاد از روی آتش بپره به امید اینکه قشتکش پاره نشه، و این دیگری بریم منزل خانم فرح دیبا و فیلم بگیریم. من به آقای کاردان گفتم که شما که میدونی من با اینها مشکلی ندارم، ولی اینها با هر کسی که حقیقت رو بگه مشکل دارن. آقای کاردان به من گفت حالا شما چه دیدی شاد شما من باعث شدم با شما آشتی کنم. اوکی؟ بعد اینها پول 2600 دلار من را ندادن. آقای نادر دورمانی، دوستانی که آقای نادر دورمانی رو میشناسید، بگید حالا که شما این پیام رو فرستادید دلیلی شده که نزدیک به دو سال، یعنی چهارشنبه سوری کیه؟ چهارشنبه سوری جدید که بیاد دو سال هست که آقای پرویز کاردان به نیابت و نمایندگی از تلویزیون اندیشه حتی به من گفت که چند میشه اینجوری، گفتم اینها، گفت خب پس من حالا با آقای دورمانی تماس میگیرم و به شما برمیگردم، و برگشت قبول کرد. ما آمدیم روز اولم بنده رفتم اونجا به گواهی اشیا کیا و باباش و اینا همه اونجا بودیم. بعد آقای پرویز کاردان، ایشون فکر کنم بهایی باشه و دروغ به نظر من نباد میگفت، حتی به من دروغ گفت، گفت آقای سوربی من از اینا ناراحت شدم و شما درست میگفتی اینا اینجورن و اونجورن، و من هم به دخترم گفتم بلیط منو عوض کن برمیگردم. دروغ گفت آقای نادر دورمانی، آقای پرویز کاردان دروغ گفت، پول ما رو نداد. ما ستاپ کرده بودیم 900 دلار بنده به اونا دادم که بیان با تلپرامتر و اینها فیلم برداری کنن، و خودم هم رفتم، یعنی 2600 دلار. من حتی به آقای کاردان گفتم، گفتم آقای کاردان شما میدونی من از موقعی که دانشجو بودم برای دایی شما حاجی تسلیم کمپانی ایران ناسیونال شیراز کار میکردم و برای شما آبلیمو اینها میآوردم تهرون، میذاشتم توی اون گاراژ، ماشینا رو با اون هیئت دانشجویی، کاروان دانشجویی برمیگردوندیم، و شما میدونی من آدم کارگر و زحمتکشی هستم و 2600 دلار برای آقای دورمانی ممکنه چیزی نباشه. برای شما که ماشاءالله الان 70 خورده سال 80 سالتونه هنوز پول میسازید و خدا میدونه چقدر پول دارید، چیزی نباشه. دخترتون دادستان یا وکیله چیزی نباشه، و من میتونم قانونا شما رو در فرفکس ویرجینیا به دادگاه بکشم. ولی آقای کاردان تا امروز به من هیچ بدی نکرده، یعنی تا اون روز، و گفت که حالا شما صبر کن بذار من شاید بتونم از این ور اون ور یه پولی تهیه کنم، به جای این پول مثلا ما به شما فیلمی بدیم، ویدیویی بدیم، نشون بدید و اون پول رو پرداخت کنیم، که این کار رو هم نکردن، ناگفته نماند.
گفت چون بدیاشو گفتی خوبیاشم بگو. یک بار ایشون به من زنگ زد گفت ببین سر بجام من به فکرت هستم، یه نفر آمده میخواد فیلم بگیره. من بهش گفتم دوربین چی و اینا از کالیفرنیا نبر و سوربی این کار انجام میده. وقتی من با اون آقا صحبت کردم به نظر میرسید ایشون دنبال این دانشجوهایی هست که مجانی میرن کار انجام میدن که فقط یه گواهی بگیرن بله من اون روز رفتم از فلانی فیلم برداری کردم، من دیگه از اون سن و سال گذاشتم و نوع کار من از این حرفا بیرونه. یک بار دیگه دوستانی که آقای نادر دورمانی رو میشناسن، آقای فروزنده منو میشناسه، آقای شهرام همایون، میتونی این نوار رو استفاده کنی تا روزی که پول من رو بدن و من بگم که پول من رو دادن. اینها این چکش 2600 دلار از تقریبا دو سال، حالا بزنیم مارچ سه ماه هم اینجا 18 ماه پیش 2600 دلار تلویزیون اندیشه که مدیرش آقای کاردان بوده و هست به من بدهکاره. خداییش این ویدیو باعث شد شاید من شکایتم رو اینجا 30 دلار میدی تا 5000 دلار میتونی شکایت کنی، شاید شکایت کنم بلکه اینجوری به دست آقای دورمانی برسه. چون همون جوری که آقای پرویز کاردان به من دروغ گفت که منم آقا نمیرم حالا که اینجوری شد، ولی بعد دیدم فیلم گرفته با خانم فرح دیبا درباره همون موضوع، بعد دیدم همون شب فیلم گرفته با رضا پهلوی همون جایی که ما بودیم جلو اون فریدم پلازا یا جلو تئاتر وارن اینها. در صورت آقای کاردان شما به من دروغ گفتی، آقای کاردان، آقای دورمانی، تلویزیون اندیشه، شما 2600 دلار به من بدهکارید، این پول رو بدید آقای فرامرز فروزنده، آقای شهرام همایون، تلویزیون‌های دیگه آزاد هستن این ویدیو رو تا جایی که میتونن نشون بدن. و این که آقای دورمانی میگه که نه من به هیچ کس بدهکار نیستم و پولی هیچ کس نخوردم و من دیلر خوبی هستم، میدونید که بدترین جوک ها رو توی آمریکا و کانادا درباره ماشین فروش ها میگن. حالا آقای دورمانی ممکنه امروز ماشین نو میفروشه و اینها، ولی من نمیدونم سابقش چیه، ولی این ویدیو رو بهتون نشون دادم. ضمناً این خانمه اون الهام ستاکی این نیست که چند سال پیش اینجا آمد 2006 بعد تلویزیون وایس آف امریکا بود، یه بار دیگه بهتون نشون میدم این اون خانم نیست، الهام ستاکی یه نمیدونم چیزی. در صورت دوستان عزیز این بود برنامه امروز ما. باز از آقای سهراب چمنارا ممنونم، یک بار دیگه از ایشون عاجزانه خواهش میکنم که ویدیو خودشونو با من نگاه کنن، این بار یک کرنومت داشته باشن. متوجه شدم که آقای چمنارا برعکس من که همیشه 3-4 تا خودکار و قلم اینجا دارم، یه سری از توی این به اصطلاح لیوان دارم، اینها باور ندارن که وقتی مصاحبه میشن یا یه جای صحبت میکنن یه قلم و کاغذ داشته باشن که اگر کسی ازشون یه چیزی میپرسه بنویسن. من به شما پیشنهاد میکنم هر وقت میخوان یه جایی باشین، یه صحبتی، حرفی، گفت و شنودی، چیزی داشته باشید، کاغذ و قلم فراموش نشه. ضمناً یادتون باشه هزاران نفر خواستار پس گرفتن جایزه صلح نوبل شدن که اون آنگ سان سوچی و نمیدونم یه جا نوشته بودن میگیرن ازش، یه جا نوشته بودن نه خیر اصلا تو این برکتی نیست که اینجوری باشه. مقایسه حمورابی با کوروش رو آقای چمنارا جسته و گریخته گفتن و قبول کردن که اینها 1500 سال قبل از تورات، ولی یادتون باشه این تورات هم یکی دیگه از حربه دوستان کلیمی است که معلوم نیست کی نوشته شده. حالا باز بایبل یا انجیل میگن 300 سال بعد از جیزز یه خانم پولدار، یک ملکه‌ای بچهش پسرش رفته دنبالش و اینها. کتاب قرآن خودمون رو میگن 1400 سال پیش، یکی میگه سلمان فارسی از تورات و از انجیل گرفته، یکی دیگه میگه از آسمان نازل شده، یک شبه آقای حضرت محمد به اصطلاح باسواد شد. گفتم بی خود نیست میگه زگهواره تا گور دانش بجوی، اگر میخواست بره مدرسه یه روز کفشش پاره بود، یه روز معلم میزدش و اینها، اونم از مدرسه در میرفت. دوستان عزیز باز بهتون گفتم همین امروز قرار شده همه جا بنویسن مرگ بر جمهوری اسلامی. من از دوستان پرسیدم که خب حالا شما کی میرید ایران؟ اگه اینها نوشتن مرگ بر جمهوری اسلامی، من که اینجا خوردم کنگر انداختم لنگر، فکر کنم همشون پاسخشون
همینه که آقا ما هم جایی نمیریم، فقط این کار رو انجام میدیم که مشغول باشیم. من به یک نوع دیگه خودم رو مشغول کردم، شما رو مشغول کردم، این دوستان به یه نوعی. دلم نمیاد این نوشته آقای رایان رو با شما در میون نذارم. و ببینید کسایی که فکر میکنن ما بهشون توهین کردیم یا چیزی گفتیم برخلاف حقیقت، دوستان این هست، من براتون این قشنگ، حالا اسم رایان که مسئله نیه، میلیون ها رایان داریم، ولی من براتون نوشته خودش رو براتون نشون میدم، نوشته ایشون رو برای شما نشون میدم که ببینید چی میگن. و این سوال رو دوستان از خودتون بکنید، آیا شما تشخیص میدید برید دکتر و دکتر بهتون بگه آقا همه چی خوب، عین ساعت سوئیس، عین جوون 14 ساله، بعد میایین خونه شام میخورید میافتید میمیرید، یا اینکه دوست دارید دکتر بهتون بگه که عیب و ایرادتون کجاست، آقا قلب نمیدونم ضربانش ایریگولاره، آقا نمیدونم این خونت کلسترولت بالان، فشار خونت بالان، باید این کار انجام بدی و الی آخر. ببینید آقای رایان بعد از این که به من و شما، ما نمیگیم توهین کرده، انتقاد کرده که ما یه سری دیوونه های عقب افتاده هستیم، حالا منتالی ریتاردد، منتالی ریتاردد یعنی آدم های به اصطلاح دیوانه، چون دیگه عقب افتاده نمیشه. I had no intention to hurt you. میگه من هیچ به اصطلاح من نمیخوام شما رو آزرده کنم. Being Iranian is a crime. میگه این روزها آدم ایرانی باشه مثل اینکه یه جرمی انجام داده. A shame in our time. یا یک خجالت بزرگیه. نه اصلا اینجوری نیست. اصلا اینجوری نیست. همون زمانی هم که ایرانی ها هاستیج گرفته بودن، دوتا داداش من اینجا بودن و وای میسادن، قشنگ صحبت میکردن، میگفتن که ما کاری به این آخوندا نداریم، اونا یه سری آدم های جدیدن که اومدن چنین و چنان. شما هم به جای این که از من بخوای دروغ بگم، رایان عزیز بیا بشین حقیقت رو برای مردم بگو که از ایرانی بودن خودت خجالت نکشی. من از ایرانی بودن خودم خجالت نکشیده نمیکشم و نخواهم کشید. ایشون میگه all you do، میگه تمام این کارهایی که شما انجام میدی is to sink Iranian deeper and deeper، مثل این که یه باطلاقی میخوای ایرانی ها رو بکشی پایین. Always complaining them, always breaking them، همیشه داری شکایت میکنی، همیشه داری روحیه اینا رو خرد میکنی. خب حالا ببینیم ایشون چه نصیحتی میکنه، خیلی جالبتر میشه. Let them grab to their کوروش to their فردوسی، that's all they have. میگه اینا بذار بچسبن به کوروش و فردوسی. ببینید چقدر جالب میگه، میگه تنها چیزایی که اینا دارن، let them be happy with their false dream. دوستان من اینو باید طلا بگیرم، میگه بذار بچسبن به اون چیزا، این چیزایی که اینا دارن تنها چیزشون کوروش و فردوسیه. و خیلی قشنگ خودش توضیح میده، بذار اینا خوشحال باشن با این امید و آرزوهای واهی دروغ بیهوده. Don't break their heart، قلبشون رو نشکن. Don't complain them، میگه ازشون شاکی نباش. Bring subject to make them happy، یه چیزایی بگو که اینا خوشحال بشن. Don't make them sad and hopeless، اینا رو ناراحت و نمیدونم ناامید نکن. چشم. Neil Armstrong و تاماس جفرسون اتسترا، میگه نیل آرمسترانگ و تاماس جفرسون و غیره دیگران were not better than them، اونها هم بهتر از کوروش و فردوسی نبودن. all false too، و همشون هم قلابی و غلط و دروغ. حالا نمیدونم این false یعنی غلط، یه چیزی که شما میگن true or false، در صورت شما میگی همشون غلط بودن یا همشون اشتباه کردن. For the moment they have the power and all they say is right، میگه در اون زمانی که قدرت داشتن هر چی گفتن درست بوده، نه خیر اینجوری هم نبوده. And democracy is not better than Islam as Sharia، it's all the same، ایشون باور داره دموکراسی بهتر از اسلام و شریعه هم نیست. این دیگه خیلی جالبه، رایانی که فرانسه زندگی میکنه مهد دموکراسی به من نصیحت میکنه به شما دروغ بگم مثل تلویزیونای دیگه شما رو خوشحال کنم، اون تلویزیونایی که به شما دروغ گفتن شما رو خوشحال کردن، شما به کجا رسیدی که این رایان ناراحته که شما به اونجا نرسی؟
And for the video I sent you, I thought you would like the lighting and the camera movement used in that video, as you do in Video Business Ryan. این نشون میده ایشون من رو کاملا میشناسه، میدونه که من کارم الان 20 ساله کار ویدیو و عکس و اینها هست، ویدیو بیشتر، از عکاسی خیلی خوشم نمیاد. و خیلی ممنون، یه ویدیویی رو فرستاد براش، گفتم آقا این ویدیویی که داره فرانسوی میخونه یه خانمی برای من، برای چیکار این موضوع داره؟ ایشون بعد نوشت که من اینو فرستادم که شما قسمت نور و اینها، گفتم آقا این برنامه که من دارم، همین نوری هم که دارم، 5 سال پیش سال 2012 یک خانمی از فرانسه پول فرستاد و ما این نورا رو خریدیم، اگه اینا بسوزه دیگه نور نخواهیم داشت. و من وقتی میرم یه جای استخدام میشم، 400 دلار 600 دلار 900 دلار 1000 دلار میگیرم، اون نور و وسائلی که میبریم بعضی از این وقتا اینا اجاره‌ایه، برای که بتونیم جدیدترین دوربین رو داشته باشیم، بهترین نور و وسیله رو داشته باشیم، میریم اینجا از اونایی که دوربین اجاره میدن دوربین اجاره میکنیم، رنت میکنیم. و قرار نیست من اینجا جلوه های نمیدونم ویدیویی و هنری به شما نشون بدم، میخوام حقیقت رو بهتون بگم، میخوام بگم آقا اینجوری که میگن نیست. بنده که شیرازی هستم، اگه اون سرباز و سپاه کوروش رو میگن، آقا تو همه کوچه های شیراز باید یه خونه هم بوده باشه، ببینیم این چرا اینجوری شده. آقای چمنارا رفته ایشون داره صفحاتی رو که چمنارا با ما بوده نشون میده. هفت بذاری اصلا خاموش کنیم فعلا، اینو بیاریم تاریخ و دوشنبه چهارشنبه بعد این بعد سربی با مردم دوشنبه 20 شهریور. دوستان عزیز، اگر از حقیقت خوشتون میاد، دکتر که میرید بهش بگید که اصلا دکتر نری. سالها پیش وقتی ما کامیون اینا زیاد داشتیم، یه نفر اومد توی یارد، اینجا این گاراژ رو میگن یارد، و گفت صاحب اینا کیه؟ گفتیم من با برادرام. گفت که آقا ما یه شرکتی هستیم، میایم این لوله آزمایش رو میدیم به شما، روغن که عوض کرد مکانیکتون، یک کمیشو بریزین تو این، میبریم آزمایش میکنیم، میایم به شما میگیم که این ماشینتون، این یکی یاتاقانش این مدت دوام میاره، این فشار روغنش اینه اون. فعلا من این روغن رو بخورم بنوشم. گفتیم بخش خوب، برای هر ماشینی یه دونه گرفتیم. روز شنبه یه شنبه هم، روزایی که این آقای فیلابی و اینها میرفتن جشن مجاهدین و اینها، ما کار میکردیم، کار کردیم و روغنا رو نگه داشتیم و اینها. بعد یا دوشنبه یا عصرش آقای فیلابی آمد، گفت این چی سوربی جان؟ گفتیم که این روغن. گفت بده من. گرفت روغن خالی کرد، گفت بگی برو. گفتیم چرا؟ گفت ببین، تا امروز این راننده میرن سر کار، خودت رانندگی میکنی، این خیالت نیست، از فردا میاد بهت میگه آقا ماشین شماره 4 یا تاوانت 80% سوخته، 20% دیگه مونده، شما همینجور باید از صبح دعا بخونی که این 20% امروز کار کنه، شما رو برسون اونجا. یعنی نگرانی میکشته. دوست عزیز من آقای رایان، چند تا سوال ازت کردم، یکیشم پاسخ ندادی. اولا چند سالت؟ دوما خودت داری مینویسی که آقا داستانهای دروغ و دلخوشیهای بی خود رو به مردم بده، آقا ملت برین خوش باشی. خب اینو که ما سالها گفتیم، بیچاره سربی که گرفتار عقل شد، خوشبخت رایان که خرامد الاغ رفت، برو خوش باش آقا، برو تیش کلنگ بنداز. آخه دیوانه اید شما؟ کجای دنیای بیننده میاد یه برنامه رو نگاه میکنه بعد به طرف میگه آقا این تلویزیون شما رادیو؟ انگار که ما نمیدونستیم تا امروز. آقا شق و قمر کردی، برو جای حضرت محمد یه 30 سالی تو این کوهکتل بچر. بعد میاد میگه نه منظور من این بود. میگیم آقا منظورت شما بیا یه برنامه بذار، مردم وقتی نگاه کردن میگن آقا این رایان بیاد برنامه بذاره. سربی گورتو گم کن برو. شماها احتمالاً جوان‌تر از من هستی، من همش گفتم امید ما شما جوان‌ها هستی، یکی پس از دیگری ثابت کردید که شماها از ما پیزوری‌تر، بی‌بخارتر، تنبل‌تر. دلیلش هم همین کامپیوتر. طرف می‌نویسه آقا شما نسل 57 یا میگن احمد. اولا من 57 مأمور حکومت نظامی بودم. بعد شما متوجه نمیشین نسل 57 یعنی چی؟ یعنی 57 دنیا اومده که میشین شما. بعد شما میگید ما
حکومت عوض کردیم، کار بدی هم کردیم. آقا ما 35 میلیون بودیم، احمق، نادان، الاغ. احمق شما که 80 میلیون هستید، برید یه گویی بخورید. خب رایان عزیز، شما دوست داری که بیای اینو بگی که من این جوابت بدم، چون میری اونجا آقا کوروش بهترین بود، بفرما عکس کوروش هم کردم برات مجسمه، بخرد بکن اونجا. آقا خجالت بکشید، اگه میری دکتر پول بیشتری هم باید بدی، بدی تا اسکن کنن به جای فقط آزمایش خون دو تای دیگر هم آزمایش کنن، درستشو بهت بگه، حقیقتو بگه، یا اصلا دکتر نرو. آقا برو خوش باش، اصلا برنامه ایرانی نگاه نکن، مگه تو فرانسه نیستی؟ این همه کانال ماشاءالله اصلا لختی نشون میدن. من پارسال فرانسه بودم، اونجا اصلا سینه و اینا مسئله نیست که. حالا ببینم، حالا ببینم انسان شریفی هستی؟ یه روز بیای این آقای سهراب چمنارا میگه تو سیخونک میزنی یا سیخ میزنی، بیای بگی سهربی من حاضرم 10 دقیقه بیام درباره این چیزی که گفتم صحبت کنم. و دیدید امروز دوستان برنامه رو، اگه ندیدید برگردید برنامه آقای سهراب چمنارا رو با من ببینید. من به ایشون گفته بودم، جمعه هم گفتم 3 دقیقه شما 2 دقیقه من، ایشون میگه نه 5 دقیقه و 5 دقیقه. تنها 5 دقیقه اول بود که ایشون رعایت کرد و باز تایمر بذارید ببینید که ایشون چقدر صحبت کرده، من چقدر صحبت کردم. یکی یکی اون صحبت‌های بعدی رو هی گفتن، حالا 2 دقیقه اضافه تر، 3 دقیقه اضافه تر، و ماها نمیتونیم. آقا من میگم برادری که میره استادیوم فوتبال نگاه میکنه خواهرش نشسته تو خونه، این ظلم کرده. اون وقت از آخوند انتظار داره، باور کنید اگه یه روزی بگن دخترها بیان، همین برادره به دخت به خواهرش میگه میدونی چیه، به من بر میخوره تو بیای، نیا. و مسیح علی نجات بعد از چند سال که سوروی اینو گفته، آقای رایان سوروی اینو گفته، حالا مسیح علی نجات میگه برو برو، این دام بر مرغی دگرنه. دوستان عزیز، عکس نهنگ و اینها ارتش نوین ایران هم بهتون گفتم. آره یه دوست دیگه هم که ایشون هم یا تیمساره یا سرهنگه، برای من نوشت که آقا تیمسار آریا گفته که با شما تماس گرفته. بعد من چیز میکنم، گفتم شما میتونی مهمون من باشی، ولی بذار من امروز تو برنامه صحبت کنم تا ببینی مهمون بودن اینجا درسته که خیلی ساده است، ولی در حال ساده بودن به اصطلاح کار هر کس نیست مهمان بودن. باید مرد کهن باشی، حالا دیگه نمیخوام بگم گاو نر. دوستان عزیز، ما امروز دیگه رفتیم ماراتون، 2 ساعت و 43 دقیقه با شما بودیم. ممنونم از آقای سهراب چمنارا، ممنونم از فرزاد عزیزی، ممنونم از دوستمون از خلیج فارس، ممنونم از داریوش، و هر کسی این قسمت برنامه رو دید به آقای نادر دورمانی سلام من رو هم نرسونه، چون من اصلا ایشون نمیشناسم، کسی رو که نمیشناسم سلام برسون بیمعنیه. و کجا بود، یه جای رفتیم با دوستم بودیم، وقتی داشتیم میمدیم طرف گفت سلام برسون، این دوست من برگشت گفت که این کسی رو میشناسه تو خانواده شما؟ گفتم نه. گفت منم که نمیشناسه، بخواد به کی سلام برسونم؟ گفتم نه. خب خسته نباشید، خیلی حرفاتون قشنگ و منطقی بود. من ممنونم از شما و امیدوارم که بیشتر دنبال این باشیم که حقیقت رو پیدا کنیم، حتی اگر حقیقت تلخه. بارها گفتم دارو تلخه، ولی من و شما رو شفا میده، و چون میدونیم شفامون میده تلخیش رو تحمل میکنیم. اگر رایان تلخی رو تحمل میکرد خیلی قشنگ به فرانسوی ها میگفت که بابا هرچی بودیم ما زدیم، حمله کردیم یا حمله کردن گذشت رفت. من امروز فرانسه هستم، الان میبینم ایران ما دموکراسی توش نیست، دیکتاتوری هست. به نظر شما که فرانسوی هستید ما چه کار کنیم که اونجا هم دموکراسی بشه؟ اونا هم میگفتن آقا اصلا از این حرفا نزن، چون ما کردیم. حالا ببین فرانسه چقدر این مسلمان های مراکش و اینها اومدن و خود ما میخوایم بریم یک کشور دیگه. دوستان عزیز، شما میتونید در تلویزیون مردم مهمان باشید 5 دقیقه 10 دقیقه سر یه موضوعی که جالب باشه. اگه شما به من بگید من میخوام راجع به ستاره های آسمان صحبت کنم، میگم لینکشو بفرست من میذارم برات، $10 هم باید بدی. ولی اگه گفتی من میخوام درباره صحبت های تو صحبت کنم مخالفتم، میگم
بودی بی جلو. این هم از این. باز آقای پیمان عارف نوشته که درباره کاری که کردی میگم آقا من کاری نکردم، من شما رو دعوت کردم، حتی بهت گفتم اینقدر بهت وقت مجانی میدم، شما گفتی نه من اندازه اون میخوام، گفتم اون پول داده و اگه میخوای باید پول بگیری، بعد شما لوس رفتی اکثر گذاشتی اونجا که سوربی به من گفته پول بده، خوب که من بهت نگفتم چیز دیگه ای بده، پول با چی میگم افتخار میگم باید پول بدی اگه خواستی آقای پیمان عارف. بعد نشته عزیز من کاری نکردم، شما بدون شناخت کافی از موضوع دست به قضاوت. چه قضاوتی؟ آقای شادانلو که شما رو شناخت کافی داشته آمده سابقت رو گذاشته اینجا به مردم گفته، اگر بد گفته دروغ گفته برو شکایت کن، من اصلا تو رو نمیشناسم. چه قضاوتی وقتی کسی رو نمیشناسم؟ چیزایی که شادانلو گفت با این کاری که کردی فهمیدم که بله شما یک کرمی مارمولکی هستی یا یک ریگی به کفشت هست. اون ویدیویی که با خانمت پر کردی، پلیسا اومدن پشت در حمله فرار بعد بری لبنان خر فرار میکنه از اونجا. حالا این دوستون میگه آقا تو یه چند مدتی به خر توهین نکردی، چرا داری به خر توهین میکنی؟ چی بگم بابا؟ دوستان عزیز روز روزگارتون خوش، با امید فردای بهتر و آینده روشنتر. این بود برنامه سربی با مردم، تا یکی دو ساعت دیگه روی یوتیوب گذاشته میشه و از تلویزیون مردم هم هر روز پخش میشه و فیسبوک هم که به جای خودش این چون دوستمون آقای چمنارا بوده مهمون برنامه من ورش نمیدارم و اون لینک ها رو هم تا اونجایی که یادم بیاد تو اینجا نوشتم لینک اون خانم راجع به جلبک الجی فلان اینا، این الجی مثل الجی هم هست، تلویزیون های الجی لایف گود میگن بعضی ها. خدا نگهدارتون و مواظب دیگران هم باشید.